سلام به دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدم این لیوانی مکرومه رو بهتون آموزش بدم. سلام بچه ها، قبل از اینکه بخواین این ویدیو من رو ببینید حتما کانال یوتیوب من رو سابسکرایب کنید. خیلی دوستتون دارم. برای این کار احتیاج داریم به یه نخ 150 سانتی و 5 تا نخ 90 سانتی. با نخ اصلی یا نخ 150 سانتی یه حلقه جادویی درست میکنیم و 5 تا نخمون رو از وسط تا میکنیم و گره میزنیم دور تا دور حلقه. فقط باید حواستون باشه که نخمون رو از زیر حلقه رد کنیم و بعد گره بزنیم. و وقتی که همه نخامون رو روی حلقه گره زدیم، نخمون رو باید محکم بکشیم. همینطور که میبینید نخها به صورت جفت هستن و نخ اصلی به صورت تک. و نخ اصلی رو روی یکی از نخها میبریم و نخ رو به صورت عدد 4 در میاریم و از زیرش رد میکنیم و گره میزنیم. برای هر کدوم باید حتما 2 تا گره بزنید و تا آخر ادامه میدیم. در حین بافت در بعضی جاها فاصله بین 2 نخ زیاد میشه و ما مجبوریم که یه نخ اضافه کنیم و گره بزنیم. و حتما باید این کارو بکنید، چون اگه نکنید لیوانیتون گو در میاد. این لیوانی قانون خاصی نداره، فقط باید توجه داشته باشید جایی که فاصله بین 2 نخ زیاد شد یه نخ اضافه کنید. امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه.